رادیو ممنوعه. رادیو ممنوعه. سلام عرض میکنم خدمت تمام مخاطبین عزیز چنل رادیو ممنوعه. امروز اومدیم تا براتون داستان یکی از اعترافات عزیزان رو بگیم. ضمناً این رو بگم که برای حفظ آبروی اشخاص اسمهایی که در داستان گفته میشه با اسمهای حقیقی متفاوته. قبل از اینکه بریم سراغ داستان یادتون نره چنل رو سابسکرایب بکنید و اگر از داستان خوشتون اومد ویدیو رو لایک بکنید و اعترافات خودتون رو میتونید به چنل تلگرام ما که آیدیشو در دیسکریپشن میذارم بفرستید. این روزها در برخی از شهرها شوگرمامی ها جوانان عزیز ما رو گول میزنن و جاهای مخصوصی رو برای خودشون درست کردن. از دنیای اینترنت برای خودشون لونه های فساد ساختن. چقدر تأسف باره که جوانهای ما گول چنین زنهای مارصفتی رو میخورند و مست و مخور به دنبال پولهای زحمت نکشیده میدوئن و اما سرنوشت خودشون رو در نهایت به تباهی میکشن. و اما داستان جوان زیبایی که از طریق دنیای مجازی گول خورده بود رو براتون یکی از کاربرهای عزیز ما اینگونه می نویسه. فرهاد هستم. این داستان برای تمام جوانان سرزمینمه، برای اینکه به سرنوشت من گرفتار نشن. جوانهای عزیزی که همانند من گول این زنهای مارصفت رو میخورن بدونن که چه عاقبتی خواهند داشت. یک روز موبایلم زنگ خورد و یکی از دوستای دوره دانشگاهم پیشنهاد یک قرار و دیدار کاری رو برام گذاشت و گفت خیلی دوست داره که منو ببینه. چون من بهش پیام داده بودم که حاجی اگه کار نون آبدار پیدا شد منو خبر کن. حاجی دوست توی دانشگاه ما بود. چون پسر یک حاجی بازاری بود همه ما توی دانشگاه بهش میگفتیم حاجی. خلاصه کنم که حاجی یه روز به من زنگ زد و گفت فرهاد جان یه خانومی که خیلی هم زیباست به من گفته اگه یک پسر زیبا بیاد و مدتی با من باشه من ماهی 70 تا 80 میلیون بهش حقوق میدم. گفتم حاجی چی میگی؟ خودت باشی این پیشنهادو قبول میکنی؟ گفت آره فرهاد جون من چندین بار رفتم با این خانم بودم پول خوبی به دست آوردم خیلی هم به نفعم شده. این مورد که من میگم دوست این خانومه. مگه نمیخواستی یه کار خوب برات پیدا کنم؟ اینم کار. گفتم حاجی خبرت میکنم. بعد از چند روز دیدم نمیتونم از این پول بگذرم. منم که نه کاری داشتم و نه مشغله‌ای، درس خوندم فوق گرفتم ولی هیچ کاری نصیبم نشد. گفتم امیدم به خدا حالا قبول میکنم ببینم چی میشه. به حاجی زنگ زدم و گفتم قبول. اصلا فکر میکنم که دوست دختر گرفتم. قرار گذاشتیم توی یک کافه معروف تو تهران. حاجی با 2 نفر از دوستاش که اصلا نمیشناختم اومد و با هم آشنا شدیم. حاجی گفت فرهاد جان آماده ای؟ گفتم بله حاجی جون. با اینکه ته دلم ناراضی بود ولی این 2 مرد رو که دیدم حقیقتا لرزه به تنم افتاد. ولی دلو به دریا زدم که خدایا من که خلاف نمیخوام بکنم. با اون 2 نفر رفتیم. اون 2 نفر منو بردن توی یکی از خیابان‌های آنچنانی لواسان. وای چه خونه‌ای. خونه نگو قصر بگو. وقتی وارد اون خونه شدم یکی از اون 2 مرد به من گفت از دم در باید 4 دست و پا بری و وارد خونه شی و خدمت خانم ملکه بری. من خیلی ناراحت شدم که یعنی چی، ولی به قدر این 2 نفر بدهیبت بودن که من جرئت نکردم حرف بزنم. اونجا بود که فهمیدم چه خاکی توی سرم شده. نه راه پس داشتم نه راه پیش. 4 دست و پا شدم. تمام این سالن بزرگ رو طی کردم تا رسیدم خدمت خانم. سرمو بالا کردم و نگاه کردم دیدم یه خانم زیبا و روی یک مبل سلطنتی پر ابهت نشسته. تا نگاهش به من افتاد لرزه به اندامم افتاد. دستور فرموندن بلند شو، صاف بایست و خودتو معرفی کن. با خوشحالی سلام کردم و گفتم اسمم فرهاده و 28 سال دارم. فارغ التحصیل فوق لیسانس هستم. برای عرض ادب خدمت شما هستم. 2 نفر خانم هم اونجا بودن. این خانم رو ملکه صدا می‌زدن. اون 2 تا آقا هم مأموریتشون تا دم در بود و رفتن و من موندم توی اون قصر و اون 2 تا خدمتکار. خانم ملکه دستور دادن قلاده فرهادو بیارید تا خم بشه، 4 دست و پا راه بره و من 4 دست و پا شدم. منو راهنمایی کردن تا در حموم، حوله و مسواک و دمپایی و لباسهای جدید برام آوردن. وقتی دوش گرفتم و اومدم بیرون منو به سوی میز غذا تعارف کردن. رفتم که پشت میز بشینم ملکه فرمودن نه اول من میشینم، بعد از من شما باید بشینین. پرسید نهار میخوری؟ من تعارف کردم گفتم نه من غذا خوردم. ایشون فرمودن نه باید نهار بخوری. خلاصه غذای خانم آوردن. من دیدم غذای ایشون خیلی خاصه ولی برای من ماکارونی با سس گوجه فرنگی بدون گوشت و هیچ مخلفاتی. من هم از ماکارونی بسیار بدم میومد و ایشون دستور دادم باید بخوری. من هیچ وقت فکر نمی‌کردم این خانم اینقدر بیرحم باشه و به من گفت اگه به حرفای من گوش بدی من برات بهترین میشم و اگر به حرفم گوش ندی بدترین ها خواهم شد. با لحنی خیلی بد گفت اینجا قانون داره باید این غذا رو بخوری و هر چی من میگم گوش کنی. و اون 2 تا آقا گاهن میومدن و میرفتن و این خانم از من خواست یک فیلمی رو در موبایلش ببینم.
من تا این فیلمو دیدم خیلی حالم بد شد. دیدم چندین مرد زخم‌آلود که گویی با کمربند خاردار یا شلاق پوستشون زخمی و ملتهب شده بود. من بیشتر ترسیدم. از خدا می‌خواستم که منو نجات بده از دست چنین زن بیرحمی. گفت اینها کسانی بودن که به حرفای من گوش ندادن. بعد از غذا قلاده آهنی به گردنم انداختن و ملکه گفت 4 دست و پا به اتاق من بیاوریدش. من رو با قلاده بردن و میگفت باید پارس کنی و 15 دقیقه دور قصر گشتن و من بیحال به زمین افتادم و من التماس میکردم منو رها کنید. ملکه میگفت من فرمانروایی میکنم و تو باید هر چی من میگم گوش کنی. یه لیوان آب خواستم، برام آوردن، ولی آبو روی صورتم گرفت و پاشید توی صورتم و گفت این هم آب. اینجا بود که فهمیدم از آب هم خبری نیست و من از حال رفتم و به هوش که اومدم خودم رو روی تخت دیدم. لخت بودم ولی به هوش اومدم دیدم این خانم به صورت لخت داره روی صورتم ادرار میکنه. خیلی گریه کردم و گفتم چرا با من چنین رفتاری میکنی؟ شما میتونستی روزگار بهتری با من داشته باشی. و گفت من با تو هیچ لذتی نخواهم برد و با لغت منو به پایین تخت انداخت و پاهاشو کرد توی دهانم. دستام بسته و قلاده آهنی هم به گردنم بود. چیکار باید میکردم؟ گفتم خانم اگه شما میخواستی روی من ادرار کنی چرا منو به حمام فرستادی؟ میگفت میخوام پاهام کثیف نشه و قلاده رو از گردنم باز کرد. منو به حمام فرستاد. من رفتم حمام و لباس پوشیدم و بیرون اومدم و دیدم شوگر مامی در اتاق نیست و دیدم آروم در خونه بسته شد. رفتم به سوی در رو قفل نکردم. پاورچین به سوی در اومدم و اون دوتا قولچماق رفتن بیرون و منم در رو باز کردم و دویدم بیرون. من مرگو با چشمای خودم در این خونه دیدم، در حالی که ملکه میگفت باید 1 هفته در این خونه بمونی. و بیرون اومدم. موبایلم و وسایلم در این خونه عجوزه موند و بعد فهمیدم ایشون با شرکتی که کار میکنه بابت من 45 میلیون داده. من رها شدم و اومدم بیرون و از همه جوانهای عزیز میخوام هیچ وقت خودشونو درگیر این شوگر مامی‌های عجوزه نکنن. اگر قلب سنگ‌های ته جویی نبود ترنم زیبای آب را چگونه میشنیدیم و اگر سختی‌های زندگی نبود چگونه خوبی‌های آن را حس میکردیم. تا داستان بعدی همراه رادیو ممنوعه بمونید.